بسیار زیادشون استعفا دادن و یه تعداد کمی هم ما مجبور شدیم استعفاشون بدیم. تعدادشون زیاد هست، زیاد بود، در تخلفات اداری این اقدام انجام شده تمام. اگر نمیتونه از فردا اینجا نباشه، کسی دیگه باشه. ما اجبار نیاوردیم شما را، با زورم نگرت نمیداریم، اداره مو درشو تختم بکنم تخته میکنم، اما سیاست خودم اجرا میکنم. خواب آمریکا برای به صفر رساندن صادرات نفت ایران به حول قوه الهی تعبیر نخواهد شد، تکرار میکنم که آمریکایی ها و همپیمانانشان با سیاسی کردن نفت و استفاده از نفت به عنوان یک سلاح اشتباه بزرگی مرتکب شدند. صبح که پاشدم یه دفعه دیدم قبض موبایل اومد 504,700. گفتم یا خدا، خواستم اینو پیگیری بکنین، چرا 110,000 تومان من بیشتر گرفتن و چرا برق نمیگردونن؟ منو به طلبکار میکنن. احتمالش هست که پولها بهشون عدد داده بشه یا خیر؟ قاعدتا به قول معمول اینجا بستانکاریه، یعنی هر فرآیند دیگه ای رو بخوایم تعریف بکنیم خیلی پیچیده میشه. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. ایرانیان سلام، شب بخیر، خوش آمدید. مراقب شهاب بانک مرکزی باشید. بانک مرکزی به بانک ها و مؤسسات مالی و اعتباری اعلام کرده ارائه خدمات بانکی به سپرده گذاران منوط به اینه که مشتری هاشون کد شهاب بگیرن. شهاب یا شناسه هویت الکترونیکی بانکی، شناسه 16 رقمیه که برای شناسایی مشتریان بانکی به هر شخص حقیقی یا حقوقی اختصاص داده میشه و شامل تمامی اطلاعات هویتی اشخاصه. بنا به اعلام بانک مرکزی، حسابهایی که نقص اطلاعات هویتی داشته باشن و کد شهاب نداشته باشن مسدود میشن. به این ترتیب مشتریان بانکی که نقص اطلاعات دارن یا کد شهاب براشون صادر نشده باید هرچه سریع‌تر به شعبه افتتاح حساب برند و کد شهابشون رو بگیرن. از استعفای خودخواسته یا اجباری دو شغله ها تا به میدان اومدن هیئت مدیره هایی تازه نفس، ازشون خواهش کردیم که استعفا بدن. خب تعداد بسیار زیادشون استعفا دادن و یه تعداد کمی هم ما مجبور شدیم استعفاشون بدیم و خواهش بکنیم که در مرحله‌های مناسب‌تری خدمت بکنن. این اتفاق افتاده واقعا و دادن‌های دکتر متنوع هست و تعدادشون زیاد هست، زیاد بود، در تخلفات اداری این اقدام انجام شده تمام. یعنی ما دیگه الان بازنشسته دو شغله به هیچ عنوان نداریم. به نظرم ما در خرداد ما دیگه شاهد حتی یک مورد هم نخواهد بود. بله، دومینوی ادغام از بانک ها به شرکت های زیر مجموعه تأمین اجتماعی هم رسید. زدا میگه شرکت های زیانده رو ادغام میکنیم تا سودده بشن، بعد زیر یه خم واگذاریشون رو میگیریم. ما معتقد هستیم که بعضی از بنگاه های اقتصادیمون رو با ادغام، با تجمیع، با انحلال بهتر میتونیم سرویس بدیم به صندوق تأمین اجتماعی تا با واگذاری. مثلا اگر ما دو تا شرکت داریم توی فرض بفرمایید مازندران که هر دو دارن کار چوب انجام میدن، هر دو هم الان از نظر مالی ورشکسته هستن، یکی زمین زیاد داره، یکی ماشین‌آلات و نیروی انسانی زیاد، فاصله شون هم با هم 10 کیلومتره، علت زیانده بودنشون هم هزینه‌های ثابتشونه. اگر ما اینا رو ادغام بکنیم و هزینه‌های ثابتشون رو بیاریم پایین و تبدیل بکنیم به یک شرکت سودده، اون وقت بریم اینو واگذار بکنیم، مسلماً به نفع سازمان تأمین اجتماعی هست و افرادی که مشمول این سازمان هستن. سرپرست تأمین اجتماعی برای دیرکرد در پرداخت حق بیمه ها هم عذرخواهی کرد. من هستم که داروخونه ها تسویه هستن، دیروز هم آخرین پرداختی رو داشتیم براشون، جا داره از اونایی که ما بهشون بدهکار هستیم در بقیه موارد قراردادهای بیرون از سازمان، قراردادهای غیر ملکیمون مثل آزمایشگاه ها، مثل بیمارستان های خصوصی و پزشکان، قلبن و رسمن عذرخواهی کنم ازشون. ما بهشون بدهکار هستیم
ولی تمام نیتمون و تصمیمون این هست که به سرعت بتونیم پرداختیامون رو انجام بدیم. مصلای تهران از فردا پاتوق کتابخونها. 32 دوره نمایشگاه بین المللی کتاب تهران امروز رسما افتتاح شد. البته مصلای تهران از فردا آماده میزبانی از اهالی فرهنگ و ادب و دوستداران کتابه. در آیین افتتاحیه وزیر ارشاد از دیپلماسی کتاب گفت و خط ارتباط وجودی ملل با ما از طریق کتاب است. اگر دیگرانی بدخواهانی میکوشند که دیوارهای ارتباطی بین ما و جهان را بلندتر و بلندتر کنند، این دیپلماسی کتاب است که آجرهای این دیوارها را یکی پس از دیگری بر می‌دارد و این دیوارها را فرو می‌پاشاند. در نمایشگاه کتاب امسال که تا 14 اردیبهشت برقراره، 3200 ناشر داخلی و خارجی با حدود 450,000 عنوان کتاب حضور دارند. خوزستان آرام‌تر از روزهای قبل. از این استان سیدزده خبر میرسه حجم آب ورودی و خروجی سدها کمتر شده و آب در برخی مناطق سیدزده فروکش کرده. بسیاری از اهالی روستای شعیبیه هم به خونه برگشتن. مردم به روستا برگشتن. آب روستا به وسیله بچه های سپاه که گروه جهادی اومدن اینجا خالیش کردن. همزمان کمک ها بیشتر در شادگان متمرکز شده و برای ممانعت از ورود آب سیلبند 12 کیلومتری زدن. تالاب 400,000 هکتاری شادگان هم آماده پذیرش روان آب هاست. خروجی را اما قبل از این بازدید کردیم. خروجی هایی به سمت خوریات رو با سرعت خیلی خوبی داره خارج میشه، الحمدلله جریان آب و موردی نداره، اوضاع تحت کنترل هست. در سیستان و بلوچستان هم که 3 روز از سیلاب میگذره، هنوز 2 جاده اصلی هیرمند بسته است و تردد در بعضی جاده ها به کندی انجام میشه. با این حال همه پای کار اومدند و مردم سیستان و بلوچستان رو یاری میدن، از نیروهای مسلح تا امام جمعه. با توجه اینی که مردم در سختی هستند، لذا خواهش ما اینه که عزیزان واقعا به درد مردم برسن. ان شاء الله که متر کمکیار خوبه بر مردم باشه. خود پرسنل تا الان تونستن الحمدلله 2 تا از روستاها رو تخلیه کردن و هر چیزی از دستمون برآمده الحمدلله تونستیم کمک مردم بکنیم. یه روز تو مرز پاسداری میکنیم، یه روزم بالاخره باید به کمک مردم هم باشن. امروز صبح با بالگرد جمعیت هلال احمر تیم امداد هواییمون برای 2 تا از روستاها، روستای علی نمرودی و روستای ارگ میرجمال، تعداد در واقع 160 بسته غذایی میزداری نان و چادر برای تامین معیشتشون اقدام کردیم. امروز اعضای شورای نظارت بر صدا و سیما از عملکرد رسانه ملی در پوشش رسانه‌ای حادثه سیل اخیر قدردانی کردند. زورآزمایی بهار و زمستان در 3 روز اردیبهشت ماه. در 34 روز از بهار بارش برف و باران در شهرهای مختلفی کشور همچنان ادامه داره و چهره بیشتر استانهای غربی از جمله آذربایجان غربی و شرقی، اردبیل، کردستان و زنجان زمستونی شده. بارش‌هایی که هرچند شادی رو برای مردم به همراه داشته، اما خساراتی رو هم به کشاورزان وارد کرده. چرا کشاورزان رو دیگه خیلی غافل کرد. سیل انقدر بیلیم میرم و گویر با گلرنی. چوخ ناراحت کننده. الان دوزروف تمام توشلیجاخلار. Bildi 27 gün bayramdan sonraydı. Bildiler 34 gün. 3 hafta perverdin. Doğuptu da amını vırıptı. Vırıptı kalmış daha. Bizimki de erik vardı. Ağlı vardı. Çok gilas varımızdı. Hiç zıt kalmıyor. Gün çıksın gönlüne morar bunlar. Tamam töküle gelir. طبق پیشبینی سازمان هواشناسی، موج بارندگی ها از فردا وارد خراسان های رضوی، شمالی و جنوبی، گلستان و مازندران میشه. به شالیکارا توصیه شده نشاکاری رو به هفته آینده موکول کنند. مقاومت برای حفظ طبیعت به قیمت بیکار شدن. وقتی تلاش مدیر منابع طبیعی شهرستان جهرم برای به جریان انداختن پرونده های زمینخواری در بخش سیمکان به در بسته رئیس سازمان جنگل ها خورد، مجبور شد استعفا بده. رئیس سازمان جنگل ها در اقدامی تأمل برانگیز از مدیر منابع طبیعی جهرم خواسته بود زمین خاری ها رو پیگیری قضایی نکنه و اگه نمیتونه استعفا بده.
آقای بوستانی، آقای عرب شیبانی، آقای ابراهیمی، به مسئولیت بنده حقیر، به مسئولیت بنده حقیر، هرچی تا حالا شکایت شده تو هر مرحله هست شما پیگیری قضایی نمی کنید. شما میگی نمیتونم؟ پس خودت مشکل داری. اگر نمیتونه از فردا اینجا نباشه، یک کس دیگه باشه. ما برای کسی نامه فدایت شوام نمیشه. آقا اجازه بده هر مدیری که، هر رئیس اداره‌ای که میتونه با این شرایط کار کنه باشه. ما اجبار نیاوردیم شما را، با زورم نگرت نمیداری. ادارم و درش رو تختم بکنم، تختم میکنم، اما سیاست خودم اجرا میکنم. گوش میکنی؟ گوش بکن. گوش نمیکنی؟ فردا دو خط استعفا بگو. واقعا بنده نمیتونم کار کنم. اما دادستان جهرم در واکنش اعلام کرد به شدت با متخلفین و متجاوزین عرصه منابع طبیعی برخورد میشه. اولین نشست با تغییرات شکلی. سخنگوی جدید دستگاه قضا امروز اولین نشست خبریش رو با خبرنگارا گذاشت با دو تغییر. یکی جایگزینی روزهای سه شنبه به جای یک شنبه و تغییر مکان نشست از ساختمان دستگاه قضا به ساختمان دادگستری استان تهران. اسماعیلی اول از همه حکم رئیس دستگاه قضا رو خبری و اعلام کرد. آقای رئیسی در حکمی حجت الاسلام و المسلمین مرتضوی مقدم رو به عنوان رئیس دیوان عالی کشور انتخاب کرده. انتصابی که به گفته سخنگوی دستگاه قضا بعد از دو نشست طولانی با قضات دیوان و مشورت با اونها انجام شده. محکومیت شماری از اخلالگران پولی و ارضی پرونده بزرگی بود که در این نشست باز شد. شعب ویژه ما بیش از 80 نفر از اخلالگران در نظام اقتصادی و پولی و بانکی و ارزی و ارزاق عمومی رو محکوم کردند و احکام قطعی اونها صادر شده و در مرحله اجراست که من فقط به چند نمونه از این موارد مهم اون اشاره میکنم. آقای قربان علی فرخزاد به جرم مشارکت در اخلال نظام ارزی از طریق قاچاق عمده ارز به صورت شبکه‌ای به تحمل 20 سال حبس، پرداخت جزای نقدی و ضبط ارزهای مکشوف محکوم شده. به گفته آقای سخنگو پرونده برخی مسئولان میراث فرهنگی هم در دستگاه قضا باز شده. شرکت مادر تخصصی میراث فرهنگی به لحاظ اتهامات مالی که بخشیش در حوزه ارتشاست، بخشی هم در حوزه کلاهبرداری و ارائه اسناد مجعول، در حوزه ارائه خدمات گردشگری و همچنین مجوز دفاتر آژانس هوایی که یکی دو نفر از اون حوزه هم تحت تعقیب قرار گرفتن. پرونده هنوز تازه تشکیل شده و مراحل اولیه تحقیقات خودش رو داره طی می‌کنه. هم‌اندیشی برای رونق تولید ملی. ساختمان شیشه‌ای رسانه‌ای ملی امروز میزبان وزیر صنعت و مدیران این وزارتخونه بود تا با رئیس و معاونان رسانه ملی درباره راهکارهای مشترک برای رونق تولید در سالی که به همین اسم نامیده شده گفتگو کنند. علی عسکری در این نشست از برنامه‌های متنوع صدا و سیما برای معرفی تولید کنندگان و صنعتگران گفت و اینکه معرفی صنایع وطنی نشانه اقتدار و توانمندی کشور. اقتدار این کشوره. من اتفاقا این شبکه ایران کارا رو که زدم گفتم که مردم اینه که میبینن یواشواشون که چقدر این کشور مقتدره، چقدر توانایی داره، چقدر کشور سازنده‌ایه. اینو ما منعکس کنیم به ذهن مردم. مردم امید میخوان، امید اینجوری درست میشه. رئیس رسانه ملی طرح انتقادات در بدنه اجرایی و مشکلات تولید رو از وظایف رسانه دونست و از آمادگی صدا و سیما برای تهیه و پخش اخبار رونق تولید و خودباوری در کشور گفت. وزیر صنعت هم از عزم وزارتخونش برای حرکت در مسیر رونق تولید گفت و اینکه در این مسیر روی همکاری رسانه ملی حساب کردیم. جنگ اقتصادی ما امروز حتما توأم با جنگ رسانه‌ای و جنگ روانیه. یعنی
شاید یه جاهایی من حسم اینه که اون مهمتر از این شده. تشکیل کمیته مشترک برای توسعه تولید و رصد و شفافسازی بازار از جمله تصمیمات نشست مشترک امروز مدیران صنعت و رسانه بود. حمایت قاطع مجلس از سپاه، وزارت خارجه برای تعطیلی پایگاه‌های آمریکایی در منطقه دست به کار میشه. نماینده‌های ملت با تصویب طرح تقویت جایگاه سپاه و اقدام متقابل علیه نظامیان تروریست رژیم آمریکا، مجازات اشخاص حقیقی و حقوقی رو که به استناد تحریم‌های آمریکا از ارائه خدمات به سپاه خودداری کنند تعیین کرد. دولت و نیروهای مسلح هم موظف شدند با اقدامات هوشمندانه به گونه‌ای عمل کنند که نیروهای آمریکایی نتونن از امکاناتشون علیه منافع ایران استفاده کنند. دستگاه دیپلماسی هم باید برای تعطیلی پایگاه‌های آمریکایی در منطقه تلاش کنه. نمایندگان مجلس همچنین در بیانیه‌ای انتصاب سرلشکر سلامی رو به فرماندهی کل سپاه تبریک گفتند و این انتصاب رو حاوی پیامی روشن برای آمریکا در حمایت بی‌دریغ از مقاومت اسلامی دونستند. مجلسی‌ها در ادامه بررسی طرح اصلاح موادی از قانون انتخابات مجلس هم با تناسبی کردن انتخابات مقرر کردند. نامزدهای انتخاباتی با کسب حداقل 15% آرا در حوزه انتخابیه مجاز به کسب کرسی استانی بشن. بررسی خرج انتخاباتی احزاب هم به دوش وزارت کشور گذاشته شد. تشدید واکنش‌ها به تلاش آمریکا برای حاکم کردن قانون جنگل. تصمیم آمریکا به تمدید نکردن معافیت تحریمی برای کشورهایی که از ایران نفت می‌خرند با واکنش‌های بین‌المللی مواجه شده. وزیر خارجه ترکیه تصمیم آمریکا رو مداخله در امور داخلی دیگر کشورها و غیر قانونی توصیف کرده. یعنی سیاسی بکندن دوره دیگر. ما با تصمیم آمریکا برای اجبار ترکیه در خرید نفت از برخی کشورهای مشخص مخالفیم. همچنین با تلاش‌ها برای مقابله با تصمیم ترکیه برای وارد کردن نفت از کشورهای غیر نیز مخالفیم. چین هم با محکوم کردن تصمیم آمریکا اعلام کرد تحریم‌های این کشور علیه خریداران نفت ایران ناآرامی رو در غرب آسیا تشدید می‌کنه. دیگر خریداران نفت ایران از جمله کره جنوبی و هند هم گفتند برای استمرار خرید نفت ایران مشغول رایزنی هستند. دبیر کل حزب الله لبنان هم با اشاره به اقدام آمریکا علیه ملت ایران قول عربستان و امارات برای همراهی با آمریکا و جبران کمبود نفت در بازار رو شرم‌آور خوند. دبیر کل جنبش انصار الله یمن هم اقدامات آمریکا به رژیم صهیونیستی علیه ایران و سوریه رو اقدام علیه همه امت اسلامی توصیف کرد. در همین حال عربستان و بحرین و رژیم صهیونیستی از آمریکا قدردانی کردند. این تصمیم کاخ سفید علیه نفت ایران هم برای مردم آمریکا هزینه ساز بوده، به طوری که باعث شده بنزین در برخی ایالات این کشور از جمله کالیفرنیا گرون بشه و هم وارد کنندگان نفت رو به زحمت انداخته، به طوری که قیمت نفت در بازارهای جهانی با رسیدن به رقمی بیش از 74 دلار رکورد 6 ماه اخیر رو شکسته. در همین حال آخرین تیر ترکش آمریکا در جنگ روانی علیه ایران نتونست اثری بر بازارهای معاملاتی امروز بذاره، به طوری که بهای ارز و طلا تغییر چشمگیر رو تجربه نکرد. وزیر نفت هم که امروز به مجلس رفته بود از پشت پرده‌های بازی جدید آمریکایی‌ها و نوچه‌های منطقه‌ایش گفت و گفت که خواب آمریکا برای به صفر رسوندن صادرات نفت ایران تعبیر نمیشه. جناب آقای زنگنه بفرمایید. بازار نفت بسیار غیر قابل پیش بینی است و در این اوضاع شکننده نمیتوان اطمینان داشت که به اندازه نیاز بازار نفت تولید خواهد شد و اساساً بعضی از کشورهای منطقه ظرفیت مازاد خودشان را برای تحریک آمریکا از یک طرف برای وارد کردن فشار به ما و از طرف دیگر برای آرامش خیال مصرف کنندگان بسیار بیشتر از اون چه واقعیت دارد اعلام میکنند. من ضمن این که بار دیگه میگم که خواب آمریکا برای به صفر رساندن صادرات نفت ایران به حول قوه الهی تعبیر نخواهد شد، تکرار میکنم که آمریکایی ها و همپیمانانشان با سیاسی کردن نفت و استفاده از نفت به عنوان یک سلاح اشتباه بزرگی مرتکب شدند که با توجه به وضعیت شکننده بازار دود آن به چشم خیلی ها خواهد رفت.
درخشش آزادکاران ایران در نخستین روز رقابت‌های کشتی قهرمانی قاره کهن. مسابقات پنج وزن نخست رقابت‌های کشتی آزاد قهرمانی آسیا امروز در چین برگزار شد و حاصل اون برای ملی پوشان کشورمون 3 مدال طلا و 2 برنز بود. رضا عطری، بهمن تیموری و رضا یزدانی در وزن‌های 57، 79 و 97 کیلوگرم به مدال طلا دست یافتند و پیمانی، بیابانی و یونس و امامی در اوزان 65 و 70 کیلوگرم به مدال برنز رسیدند. مسابقات پنج وزن دوم هم فردا برگزار میشه. هشدار به پزشکان بدون کارت خان. دادستان بوشهر به رئیس دانشگاه علوم پزشکی استان نامه داده و گفته پزشکان بدون کارت خان شناسایی و معرفی بشن. پیشتر هم دادستان ایلام هشدار داده بود که مراکز درمانی و پزشکی که از 24 فروردین دستگاه کارت خان نداشته باشن پلمپ میشن. طبق مصوبه مجلس دستگاه کارت خان در مطب پزشکان الزامیه. و قمار مرگاور برای چشیدن یه طعم خوب، چالش قارچ‌های سمی که بهار پارسال جان 21 نفر رو گرفت. در این طبیعت بکر بهاری به هر چه نزدیک می‌شوید از این قارچ‌های وسوسه انگیز دور شوید. حتی اگر سالها تجربه دارید و بارها از قارچ‌های کوهی استفاده کرده اید. متخصصان می‌گویند حتی اگر هزار بار قارچ‌های وحشی را به سلامت خورده اید، هیچ تضمینی وجود ندارد که 1001مین بار هم این اتفاق بیفتد. شاید بیش از 30-35 نوع قارچ سمی ما داریم که حتی این قارچ‌ها وقتی رشد می‌کنن برای حرفه‌ای‌ترین افراد، حتی قارچ‌شناسین افراد هم نمونه‌هاشون اونقدر شبیه هست که ممکنه با قارچ‌های غیر سمی اشتباه بشه. هر سال آبادی تقریبا بالا کنده بودن، بدی زیادی افتادم بیمارستان ازشان. کابوس سال گذشته از خاطره خیلی‌ها پاک شدنی نیست. 21 نفر در ایران بر اثر خوردن قارچ‌های سمی جانشان را از دست دادند. قارچ تازه، قارچ نوبره بابا. اما اگر کسی به توصیه‌ها بی‌توجه بود و قارچ خود رو مصرف کرد چه اتفاقی می‌افتد؟ پزشکان می‌گویند اگر آن قارچ سمی باشد، مصرف کننده به احتمال 70% جان سالم به در نمیبرد. به خاطر همین هزینه‌های جبران ناپذیر است که متخصصان می‌گویند قارچ خود رو را هر جا که دیدید چشمتان را به رویش ببندید و از کنارش عبور کنید. و حالا دو تا چهار تایی که جوابشو همراه اول باید بده. همین فیش‌های نجومی که امروز دست بعضی مشترکان رسیده اما و اگرهای زیادی رو به دنبال داشت. امروز یه پیامک ذهن مشترکین همراه اول رو به هم ریخت. من صبح که پاشدم یه دفعه دیدم قبض موبایل اومد 504700. گفتم یا خدا. اینجا میبینید زده جهت جلوگیری از قطع کامل، سریع پرداخت کنید. کاربران برای اینکه تلفن همراهشون قطع نشه سریع پول واریز کردن، اما کاشف عمل اومد مبلغی که پرداخت شده صحیح نبوده و بیش از حد ممکن بوده. ما گفتم 700000 بدهکاری، تلفن قطع شده بود. رفتیم اداره مخابرات استان، ما گفتم اشتباه شده. خواستم اینو پیگیری بکنین، چرا 110000 تومان من بیشتر گرفتن و چرا برنمیگردونن؟ منو به طلبکار میکنن. همراه اولی ها به اشتباهشون اعتراف کردن. اتفاق امروز صبح افتاده، توی صدور قبض جدید اختلال پیش اومده و بلافاصله خطوطشون قطع شده. وقتی که موضوع رو مطلع شدیم خطوط مشترکین به حالت طبیعی برگشت. اونا میگن درصد کمی از مشتریاشون درگیر این موضوع شده. شاید حدود مثلا 1% از مشترکین همراه درگیر شده باشن. پیام عذرخواهی براشون ارسال شد. تا من پرداخت کردم سریع تشکر کردم با تشکر از پرداخت غیر حضوری شما، ولی عذرخواهی نکردن که آقا ما این اختلال ایجاد کردیم. احتمالش هست که پول ها بهشون عادت داده بشه یا خیر؟ غالبا روال معمول اینجا بستانکاریه، چون هر فرآیند دیگه ای رو بخوایم تعریف بکنیم خیلی پیچیده میشه. بعد از این اختلال همراه اولی، وزیر ارتباطات هم مثل خیلی ها امروز شوکه شد و اعلام کرد 800000 مشترک با این مشکل روبرو شدن. حالا فکر کنید همین 800000 نفر یک ماه پولشون دست اپراتور اول بمونه، اون وقت چه سودی به جیب همراه اول میره؟ جالب اینجاست در رابطه بین مشتریان و اپراتورها این مشترکین هستند که همیشه متضرر میشن. نکته بسیار مهمی که جای تأمل و بررسی داره. بابک کاظمی، خبرگزاری صدا و سیما.
سلام، شب شما بخیر. هر شب هزاران کامیون کاغذ از تهران خارج شده و در سوله‌های غیر قانونی و غیر استاندارد مخفی شده. قاچاق کتاب داره بخشی از نشر ما رو، بخشی از مؤلفین ما رو دچار آسیب میکنه. در حوزه اجرا ممکنه قانون نظارت در واقع ضعیف باشه یا اشکالات دیگری، ولی خلأ قانون نداریم. به زعم مناشران قوانین فعلی بازدارندگی کافی ندارد. آغاز بزرگترین رویداد فرهنگی کشور در قالب نمایشگاه کتاب، چرا همچنان نامهربانی با یار مهربان ادامه دارد؟ امشب گفتگوی ویژه خبری 22:40 دقیقه شبکه 2 سیما. ممنونم از نگاهاتون. شب خوش تا فردا شب. در هنگام انتظار برای استفاده از